سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم لحظه هاتون سرشار از سلامتی و شوق زندگی باشه و اگه به دنبال داشتن یک زندگی موفق هستید باید بدونید ساختن و داشتن یک زندگی موفق مثل نواختن یک ساز میمونه که باید هر روز اون رو تمرین کنید. تمرین کنید، مطالعه کنید برای اینکه آدم صبوری باشید، برای اینکه بتونید راه درست رو انتخاب بکنید. در برابر حرف اطرافیانتون خیلی سریع عکس‌العمل نشون ندید و به راهتون ادامه بدید. در کارهایی که قرار هست انجام بدید خیلی منتظر نظرات دیگران نباشید. از کمک، راهنمایی و مشورت اطرافیانتون استفاده بکنید، اما پایه و اساس زندگیتون رو بر مبنای نظر دیگران بنا نکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، فرزند، بیماری، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. به وقت گل شدم از توبه شراب خجل، که کس مباد ز کردار ناصواب خجل. صلاح ما همه دام ره است و من زین بحث، نیم ز شاهد و ساقی به هیچ باب خجل. بود که یار نرنجد ز ما به خلق کریم، که از سؤال ملولیم و از جواب خجل. ز خون که رفت شب دوش از سراچه چشم، شدیم در نظر رهروان خواب خجل. رواست نرگس مست ار فکند سر در پیش، که شد ز شیوه آن چشم پر عتاب خجل. تویی که خوب تری ز آفتاب و شکر خدا، که نیستم ز تو در روی آفتاب خجل. حجاب ظلمت از آن بست آب خضر که گشت، ز شعر حافظ و آن طبع همچو آب خجل. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در اوایل تغییر سیاست شاه شجاع سروده شده و حافظ برای اینکه نظرات خودش رو مطرح بکنه تقاضای ملاقات با شاه رو میده، اما این تقاضا پذیرفته نمیشه. حافظ میگه در فصل بهار و شکوفا شدن گل از نوشیدن شراب توبه کردم، خجالت زده هستم و آرزو دارم که هیچ کس از رفتار ناصحیح خودش خجالت نکشه. پرهیز ریاکارانه آفت راه عشق. پرهیزی در راه عشقتون داشته باشید، سعی بکنید این کار رو از سر ریا و خودنمایی انجام ندید و در واقع این کار رو خالصانه انجام بدید. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به نظر میرسه این اواخر برای حل مشکلاتتون و برطرف کردن نیازهای مادیتون یک مسیری رو انتخاب کردید که شاید در ظاهر خوب و منطقی باشه، اما شما رو از مسیر واقعی زندگی منحرف میکنه و داره شما رو آگاه میکنه از این موضوع که کمی بیشتر در این مورد فکر بکنید و بدونید هر کاری ارزش انجام دادن نداره. اون چیزی که در زندگی خیلی مهمه داشتن یک هدف ارزشمند هست، نه کسب مال و ثروت زندگی به هر قیمتی. حافظ میگه کار اشتباهی رو انجام دادید و الان به خاطر اون اشتباهتون شرمنده و خجالت زده هستید. به جای شرمندگی سعی بکنید اشتباهی که کردید رو جبران بکنید. شک نکنید که خداوند هم در این راه به شما کمک میکنه و سعی کنید هیچ وقت در زندگیتون تصمیمات عجولانه، تصمیمات بدون فکر نگیرید که شما رو اینطور خجالت زده و شرمنده بکنه.
با افرادی که دانا هستند و میتونن در این مورد شما رو کمک بکنن مشورت بکنید تا بتونید بهترین تصمیم رو بگیرید. قرار نیست اگر یک اشتباهی کردید تا آخر عمر سایه اون اشتباه روی زندگی شما باشه و سرتون پایین باشه. میتونید مسیر زندگیتون رو تغییر بدید و این اشتباه اصلا شاید نقطه عطفی برای شما باشه که از این لحظه تصمیم بگیرید که زندگیتون رو به نحو بهتری پیش ببرید. گاهی وقتها ما یک اتفاقاتی در زندگیمون میفته که از اون اتفاق به بعد همه چیز برای ما یک شکل دیگه میگیره و تغییر مثبتی در زندگیمون میفته و هر وقت صحبت از این میشه که از چه زمانی تصمیم گرفتیم تغییر بکنیم و چی شد که ما یک تحولی رو در زندگیمون ایجاد کردیم. اون اتفاق ناخودآگاه به ذهن ما میاد و به ما یادآوری میکنه که از اون لحظه به بعد تصمیم گرفتیم که عوض بشیم. در ادامه حافظ میگه هر کسی در وجدان خودش از عمل نادرستش شرمنده میشه و حتی اگر دیگران هم از این موضوع چیزی ندونن، اما خود آدم در درونش میدونه که کار اشتباهی کرده. پس زمانی که شما این احساس ناراحتی رو در درونتون انجام میدید، بهترین کار برای جبرانش اینی که مجدد اون اشتباه رو مرتکب نشید و سعی کنید راه درست رو در پیش بگیرید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شما با خودتون و پیش دوستاتون، پیش اطرافیانتون از شریک احساسیتون خیلی تعریف میکنید و دائما مشغول تعریف و تمجید از این شخص هستید. درسته که شخص مقابل شما بسیار با گذشت، خوش اخلاق و با وفا هست و شکی در این موارد نیست، اما خیلی وقتا بیان کردن این موارد در مقابل دیگران باعث حس حسادت در اطرافیانتون میشه و اصلا فخر فروشی کار درستی نیست. اصلا نیازی نیست که این موارد رو بخواید بیان بکنید که این حس حسادت رو در دیگران ایجاد بکنید. دوستان، در مورد نیتی که دارید، در مورد هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه نیت شما به مرحله اجرا خواهد رسید، اما قبل از اون اگر نظری داشتید حتما نظرتون رو ادا بکنید. و یک نصیحت و پندی برای شما داره حافظ و اون اینه که همیشه از خداوند بخواید که زبانتون رو از دروغ و چشمتون رو از اشتباهات و خیانت‌های دیگران پاک بکنه. سعی بکنید اگر حتی چیزی رو با چشمان خودتون دیدید، حرفی رو با گوش‌های خودتون شنیدید، همه اینها رو همونطور که خداوند ستارالعیوب هست و عیب و خطاهای دیگران رو میپوشونه و پیش خودش نگه میداره، شما هم همچین خصلتی رو در خودتون ایجاد بکنید. سعی بکنید اگر چیزی دیدید، اگر حرفی شنیدید، تمام اینها رو در صندوقچه دلتون نگه بدارید و بدونید این بزرگترین لطفی هست که شما در حق بقیه و اطرافیانتون میتونید بکنید. شاید شما اون لحظه حرفی شنیدید یا چیزی دیدید، اما باید به این فکر بکنید که بعد از اون که شما این موردها رو متوجه شدید، اون شخص پشیمون شده و شما از پشیمونی اون شخص چیزی اطلاع ندارید. پس بهتر رازدار باشید و آبروی دیگران رو حفظ بکنید. چون کسی که به جای بدی به دیگران نیکی میکنه، بدونید که بلا رو از خونه خودش دور میکنه. دوستان، در مورد هدفی که دارید، حافظ میگه نیتی که در سر دارید همونطور که گفتم به مرحله اجرا میرسه و به زندگی شما و کارتون یک سر و سامونی میده. اما برای رسیدن به این نیت باید راه‌های مختلف رو بررسی بکنید و بهترین راه رو انتخاب بکنید. اگر راهتون رو درست انتخاب بکنید، پیروزی شما در این راه حتمی هست و بالاخره نیتتون عملی میشه.
و بدونید که اگر این کار شما انجام شد قطعاً کار شما از روی اصول، نظم و قانون بوده. خیلی خودتون رو آشفته و پریشان نکنید. آروم و قرار داشته باشید و برای رسیدن به چیزی که در دل دارید صبوری بکنید. دوستان اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم معامله در حال حاضر به صلاح شما نیست و برای تغییر شغل یا تغییر مکان باید بگم که براتون اتفاق میفته و پیشنهادهای خوبی سر راه شما قرار میگیره. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم هم ازدواج هم طلاق براتون صورت میگیره و دوستانی که نیت مهاجرت یا نیت تحصیلی داشتن باید بگم توی این زمینه اتفاقات مثبتی براتون میفته، اما قبل از اینکه نتیجه مطلوب براتون حاصل بشه ممکنه افراد سر راه شما قرار بگیرن که قصد گمراه کردن شما رو دارن. از در دوستی وارد میشن، راه‌های مختلفی رو به شما نشون میدن. اگر راه درست رو انتخاب کردی و در تصمیم نهاییتون قطعی شدید، بهتره به حرف این افراد خیلی توجه نکنید و فقط شنونده باشید. و موضوعی که در انتهای غزل حافظ داره در موردش صحبت میکنه و شما رو آگاه میکنه، همونطور که قبلتر گفته شد در مورد اینکه سعی بکنید رازدار باشید. حافظ میگه به راحتی میشه با شعله خشم یک زندگی آروم و بی‌حاشیه رو به آتیش کشید و میشه با محبت، با دوستی این زندگی رو تزیین کرد و در واقع عشق و محبت رو در بین اطرافیانتون رواج بدید. شما از خود گذشتگی نشون میدید، شما رازداری میکنید تا زندگی ها آروم بمونه. سعی کنید همیشه آروم باشید، اسرار خودتون و اطرافیانتون رو فاش نکنید، چه پیش آشنا چه پیش غریبه. فکر نکنید اگر قراره در مورد کسی صحبت بکنید و کسی اون شخص رو نمیشناسه به راحتی میتونید راجبش حرف بزنید و هر چیزی که میدونید رو بگید. بهتره اگر این خصلت در وجودتون هست قدری روی این خصلتتون، روی رازدار بودنتون و اینکه چه در مورد خودتون چه اطرافیانتون حرفها رو بازگو نکنید. و حافظ داره بهتون توصیه میکنه سعی بکنید روحتون رو درمان بکنید. اگر روحتون بیمار هست، اگر روحتون آسیب دیده هست و ناراحت و گرفتاره، به روحتون اهمیت بدید و به دنبال این باشید که این بیماری، این شکستگی و این ناراحتی رو از درونتون بیرون بکنید تا بتونید زندگی رو زیباتر ببینید و با نگاه زیباتون زندگی اطرافیانتون رو هم شیرین و قشنگ بکنید. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره. برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.